افتتاح بهره برداری از فاز نخست کانال قوشتیپه توسط مقامات امارت اسلامی. آغاز رسمی کار فاز دوم این کانال بزرگ آبی افغانستان و منطقه و دیدگاه مقامات امارت اسلامی در مورد تهدیدات کانال قوشتیپه و اطمینان به کشورهای همسایه. مقامات امارت اسلامی به ولایت بلخ سفر نمودند تا بخش دوم و بهره برداری بخش اول کانال قوشتیپه را افتتاح نمایند. این مراسم با حضور مقامات بلندپایه امارت اسلامی در کنار کانال قوشتیپه در ولایت بلخ برگزار گردید. در این مراسم ملا محمد یعقوب مجاهد سرپرست وزارت دفاع ملی امارت اسلامی در مراسم افتتاحیه فاز دوم پروژه کانال قوشتیپه گفت: به هیچ قیمت اجازه نخواهیم داد تا اهداف شوم دشمن باعث جلوگیری پروژه های بزرگ در افغانستان شود. ما هیچ وقت در حق همسایگان خود در مورد آبهای دریای آمو تجاوز نخواهیم نمود و از دیگران نیز می خواهیم که در استفاده از حق ما نگران نباشند. همچنان سرپرست وزارت امور داخله امارت اسلامی در این مراسم گفت: اگرچه بودجه فعلی اجازه چنین پروژه های بزرگ ملی را نمی دهد، اما امارت اسلامی در نتیجه اراده قاطع این پروژه را در دست اجرا گذاشته است. عبدالسلام حنفی معاون اداری نخست ریاست الوزراء امارت اسلامی در این مراسم گفت: همسایه های افغانستان هیچ تشویش از این کانال نداشته باشند و حکومت امارت اسلامی به حقوق آنان در دریای آمو احترام دارد. حنفی از کشورهای همسایه افغانستان خواست تا به حقوق مشروع افغانستان نیز احترام بگذارند. حنفی همچنان میگوید که کار این کانال با جدیت دنبال خواهد شد و با تکمیلی این پروژه ملی افغانستان به سوی خودکفایی اقتصادی حرکت خواهد کرد. با گفته مسئولان کار این کانال قرار است در 3 مرحله و در جریان 5 سال تکمیل و به بهره برداری سپرده شود. در حال حاضر کار فاز نخست آن تکمیل و کار فاز دوم آن به اجرا در آمده است. به باور بسیاری ها ساخت این کانال می تواند سهم افغانستان را از آب دریای آمو بگیرد، اما نگرانی ها را برای برخی از کشورهای منطقه در پی داشته است. اما ملا عبدالغنی برادر برای کشورهای همسایه پیام روشن فرستاده است. ملا عبدالغنی برادر گفت: امارت اسلامی افغانستان به ساخت کانال قوشتیپه متحد است و یکی از اهداف سفر امروزی ما این بوده است که به ملت خود اطمینان دهیم که به تکمیلی این پروژه ملی و حیاتی و تکمیل آن در هر صورت متحد هستیم. این کانال بزرگ که با طول 285 کیلومتر و عرض 100 متر از ولسوالی کلدار ولایت بلخ آغاز و با گذشتن از ولایت‌های بلخ و جوزجان تا ولسوالی انخوی ولایت فاریاب ادامه پیدا می‌کند. سید ذبیح‌الله میری، یک تن از مسئولان این کانال بزرگ، در صحبت به رسانه‌ها گفت که حدود 7000 تن با 4000 اراده وسایط در این پروژه مصروف کار می باشند. با اکمال این پروژه بیش از 550 الی 700 هزار هکتار زمین زراعتی در ولایت بلخ، سمنگان، سرپل، جوزجان و فاریاب تحت آبیاری قرار خواهد گرفت. وی افزود فاز نخست پروژه قوشتیپه 8.1 کیلومتر طول دارد و کار ساخت آن تکمیل گردیده است و فاز دوم آن که 177 کیلومتر طول دارد امروز رسما به
افتتاح این مراسم کار آن آغاز گردیده است. با تکمیل شدن این پروژه بزرگ، ده‌ها بند آبی فرعی نیز ساخته خواهد شد. همچنان در کنار آن با ایجاد فرصت‌های کاری، زمینه برای سرمایه‌گذاری‌های داخلی و خارجی در کشور نیز مساعد خواهد گردید. بر اساس سروی انجام شده، این پروژه قابلیت ساخت سب استیشن برق با ظرفیت 1000 مگاوات برق را دارا است که با ساخت این سب استیشن افغانستان سالانه بین 300 الی 400 میلیون دلار آمریکایی مفاد خواهد کسب کرد. شماری از آگاهان اقتصادی به این باورند که اگر مدیریت آب این پروژه به گونه مسلکی و در مطابقت با منافع ملی افغانستان صورت گیرد، نه تنها شمال کشور از فواید آن مستفید خواهند شد، بلکه سایر ولایات افغانستان نیز از آن بهره‌مند می‌شوند و برای زراعت می‌تواند بر رشد اقتصادی و تحکیم ثبات کشور مؤثر باشد. کانال قوشتیپه یکی از بزرگترین کانال‌های انتقال آب افغانستان و منطقه است که از ولسوالی کلدال ولایت بلخ شروع شده و آب دریای آمو را به طول 285 کیلومتر به پهنای 100 متر و عمق 8 متر تا ولسوالی انخوی فاریاب منتقل خواهد کرد. این کانال در هر ثانیه توانایی انتقال 650 متر مکعب آب را دارا می باشد. این در حالی است که در 20 سال گذشته با آن همه کمک‌های جامعه جهانی و همچنان عوایل داخلی، اصلاً مسئولان امور در کشور با ایجاد بندهای آبگردان چی در عرصه‌های زراعت و چی در عرصه‌های اعمار بندهای برق هیچ گونه توجهی نکردند. بنابراین آبهای خروشان دریاهای افغانستان در دشت‌ها و صحراهای وسیع سرگردان به کشورهای همسایه شرقی و غربی افغانستان سرازیر شدند. اما خوشبختانه که حالا امارت اسلامی افغانستان با سرنگونی حکومت پیشین پیروز شده است، موفقیت‌های امارت اسلامی در جمع‌آوری عواید ملی نشان می‌دهد که در نظام جدید چیزی به نام فساد وجود ندارد و با مفسدین با شعار نه بلکه از راه قانونی مقابله می شود. از طرف دیگر حاکمیت امارت اسلامی افغانستان بر چشمه‌های عایداتی نشان داده است که امارت اسلامی در راه حاکمیت قانون و حکومتداری موفق است و اندک اندک با امکانات ناچیز کارهای بزرگ زیربنای اقتصادی را روی دست گرفته است که این کار گام‌های مهم برای خودکفایی اقتصادی کشور ما می باشد. با تکمیل شدن کار این پروژه بزرگ، امیدهای مردم ما نسبت به امارت اسلامی و حکومتداری زیادتر شده است و مشکلات چندین ولایت‌ها از نبود آب زراعتی و انرژی برق مرفوع خواهد گردید.